من با مقوله مرگ خودخواسته مشکلی ندارم. همونجوری که ما توی دنیا هستیم میتونیم انتخاب کنیم که نباشیم و یک زمانی هم اگر که کسی نخواد زندگی کنه، نخواسته زندگی کنه. اگر که شرایطشو داشته باشم و اونم اوکی باشه معمولا بغلش میکنم، چون اون لحظه شاید تنها چیزی که باعث بشه یک کمی آرومتر بشه این باشه. تا الانم برام پیش اومده که یه نفر بهم گفته همچین قصدی دارم، برای من جواب بوده، معمولا بغلشون میکنم. اصلا خودتون تا به حال به خودکشی فکر کردید؟ شما جزئی از این جامعه هستید و ما میخوایم از 10 نفر 20 نفر 30 نفر که سوال پرسیدیم، خودشون میشه یه جامعه کوچولویی که هر کدومشون نماینده‌ای از نظر شخصی خودمو بگم. آره بگید، نظر شخصی بگید. سوالمو دوباره بپرسم یا اوکی؟ فقط بگیرم. بگیرید اینجوری. آره. نه. صحبت کنید. بگم. سوالمو بپرسم. بپرس. یه نفر از شما بخواد که منصرفش کنین از تصمیمی که گرفته برای خودکشی، یا یکی بالای ساختمون وایساده آماده پرت شدنه و هیچ کس نباشه به جز شما، اقدم طنز نیست، شما چی بهش میگید که منصرفش میکنید از خودکشی؟ من معمولا چون میدونم اون شخص دیگه همه فکراشو کرده و میخوام بگیرمش یا نه اوکی، و اینکه معمولا اینجور مواقع باش حرف نمیزنم، چون که اون لحظه اصلا گوش شنوای حرف انگیزشی نیست اون لحظه که بخوام بهش بگم که نه مثلا به این دلیل زنده بمون. اگر که شرایطشو داشته باشم و اونم اوکی باشه معمولا بغلش میکنم، چون اون لحظه شاید تنها چیزی که باعث بشه یک کمی آرومتر بشه این باشه. تا الانم برام پیش اومده که یه نفر بهم گفته همچین قصدی دارم، برای من جواب بوده، معمولا بغلشون میکنم. درست. فهمیدید که قصد خودکشی داره، شما عکس العملتون چیه و کلا چه حرفی بهش میزنید؟ علت رو اول میپرسم، سوقش میدم به چیزهای خوب. حتما نباید خونه، باغ، ملک داشته باشه. آدم زیبایی‌های پدرش، مادرش، خواهر برادرش و خیلی چیزهای دیگر رو میتونه ببینه، خودشو سوق بده به اون طرف. شاید بشه با راهنمایی‌هایی که بهش میکنی از این فکر ناهنجار جلوگیری کنه. بیاد یه جوری وادارش کنی که زندگی زیباست. درسته سختی خیلی داره الان تو این ورطه زمانی، ولی زندگی بازم زیباست، با همه زشتیاش بازم زیباست. خب مثال میگم، یه دختر خانم یا آقا پسر 20-25 ساله که به عشقش نرسیده، یا یه فرد 30 ساله که کارشو دوست داشته از دست داده، مثلا بگیم زیبایی و طبیعت و پدر و مادر، میگه نه من برای اون میخوام. خب اون تلاش کنه انشالله بهترین ها نصیبش میشه. حتما که نباید طرف ایکسی که میخواسته نشده، شاید این نشده بهترین ها دوباره بیا سر راهش قرار بگیره، یا ایش اون مورد دیگه که از کارش شاید خدا کمکش کرد یه کار بهتری پیدا کرد. باید آدم توی لحظه زندگی کنه و امیدوار باشه، به همه چی باید امیدوار باشه. من اومدم پیشتون خواستم فردا خودکشی کنم، شما چه عکس العملی نشون میدید؟ اصلا چی کار میکنید؟ حرفی میزنید نمیزنید؟ من اشکال نداره به دقایق پیش ارجاع بدم. ببین من روی کردم به این داستان یه خورده از ویل دورانت دوره. ویل دورانت به نظرم یه ذره مثبت نگره و هرچند روی کرده در واقع بی‌طرفانه‌ای در پیش گرفته و از بقیه نظر خواسته، خودش خیلی نظر نداده، چون کتابه رو خودشون خونده بودن تا من بهشون گفتم. حالا کاری به ویل دورانت نداریم، ما شخصی اومدیم از شما بپرسیم. شما به شخصه، من اومدم حالا یه شخص غریبه آشنا چی کار میکنه؟ من واقعا به نظرم دنیا اولا که به عنوان یک
خدا ناپرست اینطوری هم که هیچ معنی نداره در نهایتش و احتمالاً اون زندگی برای کسی که انتخاب کرده خودکشی کنه نیرزیده، هرچند که تلاش میکنم که حفظش کنم این آدم رو توی دنیا، ولی مثلا حس نمی‌کنم حرف خاصی داشته باشم به اون آدم. یعنی به عنوان کسی که خودتون بعد از مرگ و چیزی قبول ندارید که اتفاق خاصی بیفته به نظرش احترام میذارید، حالا به عنوان کسی که مثلا باهاش فکر صحبت کنم احتمالاً حداقل بشنوم که شاید اصلا با حرف زدن حالش یه ذره خوب بشه و یه لحظه از اون تصمیمش منصرف بشه. بقیهش چی؟ به این میگید؟ یعنی میگید من میتونم مقطعی آرومش کنم ولی بقیهش چی؟ این؟ واقعا فکر میکنم انقدر نقش من تنها بزرگ نیست توی زندگی یه آدم که توی جامعه انقدر داره با آدمای مختلف توی جایگاه حالا اجتماعی خودش سر و کله میزنه و درست. و شما میخواستید باهاش صحبت کنید چی میگید؟ اصلا کلا یه نفر رفته بود بالای یک ساختمون و خواست خودش رو پرت کنه، جدیدن هم زیاد شده، چی بهش میگید؟ اصلا میرید باهاش صحبت بکنید؟ چی کار میکنید؟ مادامی که ازم نخواد برم صحبت کنم نمیرم صحبت کنم، ولی خب اگر مخاطب نظر خواستن کسی باشم کنجکاوم بپرسم اول چرا میخواد خودکشی کنه و خب بعد از اینکه بگه چرا میخواد خودکشی کنه ممکنه در مورد چرایی خودکشیش صحبت کنیم. اما عموما با مقوله مرگ خودخواسته مشکلی ندارم، همون جوری که ما توی دنیا هستیم میتونیم انتخاب کنیم که نباشیم و یک زمانی هم اگر که کسی نخواد زندگی کنه نخواسته زندگی کنه. یعنی درگیر نیستین که حالا مثلا امروز توی وضعیت خرابی بود شاید حالا فردا بهترین روز زندگیش بشه؟ به هر حال ما در وضعیت و شرایطی که هستیم تصمیم میگیریم به امید فردا، ممکنه این امید به نظر من امید از منحوسات زندگیه که خیلی وقتا باعث میشه اون کاری که میخوایم انجام ندیم، اما برای من اینجوریه که روزانه زندگی میکنم، امروز رو زندگی میکنم، اگر تا شب تونستم تحمل کنم که تونستم و روزانه دیلی بیس ادامه میدم. پس میذارید به انتخاب خودش؟ طبیعتا همونجوری که حیات آدم ها وجود داره مرگ خودخواستشون هم میتونه وجود داشته باشه، به نظر من اشکالی نداره اگر کسی میخواد بمیره. بعد تصمیمش هم مهمه یا سن و سالش خود فرد؟ یه نفر میگه از بچگی، یا یه نفر میگه نه کلا با خودش کنار اومدی که میخواد این کارو کنه. به هر حال خودکشی که مثل صادق هدایت یا خودکشی که مثل رابین ویلیامز و خودکشی اون جوونی که شکست عشق میخوره متفاوته. برای من دیدگاه زندگی، نگاهی که آدم در گذر زمان پیدا میکنه به مقوله زندگی توی این انتخابش مهمه، اما در نهایت حق انتخاب زندگی یا مرگ به نظرم مال آدم هاست، کس دیگه حق نداره در این مورد تصمیم بگیره. عکس العملتون چیه؟ چی کار میکنید؟ به نظرتون بهترین کار اون موقع چیه؟ کلا اگه یه نفر خودشو خواست از بلندی پرت کنه، یعنی هیچ آشنایی نداشتم باهاش، تنها کاری که میتونم بکنم اینه که خب فقط اولین کار اینه بکشمش عقب، یعنی اون لحظه که نمیشه حالا گفتمان کرد و صحبت کرد، ولی اگر شرایط صحبت و گفتمان رو باهاش داشته باشم 100% میشینم باهاش صحبت میکنم، حالا به چیزایی که توی ذهن خودمه دعوتش میکنم. من خودم تا حالا به این مسئله اصلا فکر نکردم، ولی دیدم افرادی که به این مسئله فکر کردن و باشون صحبت کردم و از دید من با توجه به مسیری که من توش قرار دارم چیزایی که من بهشون پیشنهاد دادم ورزش و مدیتیشن بوده. من با توجه به این فشاری که توی این دور زمانه روی همه ما آدما تحمیل هست، پیشنهادم مدیتیشن و ورزشه. یعنی طبیعت، مدیتیشن توی طبیعت و ورزش توی طبیعت خیلی کمک کرده به من. تنها چیزی که واقعا من فکر میکنم بتونه به همه کمک بکنه، فرقی هم نمیکنه توی چه ردی سنی باشن، این دوتاست. که اصلا منصرفش میکنید یا میذارید ادامه بده به کارش؟ نه، منصرفش میکنم خودت نکش. با کشتن، با خودت کشتن چیزی حل نمیشه. شاید بگی راحت میشن ولی راحت نمیشه. اونای دیگه در عذاب میذاری، بالاخره بازماندگان در عذاب میذاری که چرا این بچه مونی فامیل چرا خودشو کشت. این دنیا چقدر ارزش هایی که خودت بکشی که حالا
فلان سختی داره، فلان چی داره. مثلا الان خیلی‌ها دیده شده که مثلا به عشقش نمیرسه، کارشو از دست میده، چه میدونم یه نه مشکلی براش تلاش پیش میاد. بکنه به عشقش هم میرسه، به همه کار تلاش بکنه. همین نیست که مثلا بگی من چون ندارم مشکلات دارم فلان دارم به عشق هم نمیره، ولی میرسی اگر تلاش بکنی میرسی. به نظرم بهترین جمله‌ای که میشه گفت و تنها جمله‌ای که میتونه کسی رو متقاعد کنه اینه که زندگی کردن شجاعت میخواد، مردن شجاعت نمیخواد. مردن کاری نداره، آدم به راحتی میتونه خودشو بکشه، ولی اون پای زندگی موندنه خیلی دل و جرأت میخواد، شجاعت میخواد، اینکه اونجوری پاش وایسی زود شونه خالی نکن. در برابر اون سختی‌ها محکم راهتو ادامه بدی، اینه که مهمه. حالا اگر آدم شکست بخوره هر چیزی، زندگی کردن است که مهمه. خودتونم تا حالا بهش فکر کردید که انقدر سختی بکشید، یه بحرانایی داشته باشید که به این فکر بیفتید؟ قطعا همه آدما توی همچین شرایطی بودن، ولی خب بازم بهترین جمله‌ای که میتونسته منو متقاعد کنه همین بوده که زندگی شجاعت میخواد، نه مرگ. برای زندگی کردن باید آدم به فکر باشه، نه برای خودکشی. من خیلی راجع به این قضیه فکر کردم که اگه یه روز همچین اتفاقی افتاد چیکار میتونم بکنم، آیا اصلا واکنشی نشون میدم یا نمیدم. اگه بخوام حقیقتش رو بگم فکر نمی کنم حرفی برای گفتن داشته باشم که بتونم متقاعدش کنم که خودش رو نکشه. مثلا بگم از این حرفایی که زندگی قشنگه ادامه بده، اینجور حرفا میشه زد، ولی فکر نمی کنم اون آدم تأثیر رو اون وضعیتی که داره حالت تأثیر روش داشته. یه سال اصلا خودتون تا به حال به خودکشی فکر کردید؟ فکر کردم، ولی اینکه بخوام انجامش بدم نه. یعنی از سرم بگذره یه چیزی که از سر همه میگذره یه وقتایی، ولی اینکه بگم بذار برم حتی تصمیم رفتنشو بگیرم نه حقیقتش. معمولا کسی که خودکشی نکنه، معمولا کسایی که بعضیا به نظر من اینجوری هم وقتی میخوان خودکشی کنن بیشتر برای ببینن شاید نظر بقیه چیه و اینا. من میگم شاید اگه طرفشون نری خودشون یکم حالا بمونن بعد به این نتیجه برسن برگردن. نه اینجوری نیست. یعنی به نظرتون بیشتر تو جو هستن، مثلا میخوان جو بدن، مخصوصا سنای پایین، حالا سنای بالاتر نه. اگه سن بالاتر بود میرم بهش میگم که کار درست انجامش بده، بازگشت همه به سیوست. مثلا یکی از دوستات بهت بگه بعد واقعا فرداش از دنیا بره و خودکشی کرده باشه، پشیمون نمیشه که چیا بهش نگفتی؟ شاید مثلا بیام اونو یاد خانواده‌اش بندازمش که مثلا کسایی هستن که خیلی دوستت دارن، هرچند که الان ازشون ناراحت باشی ممکنه یا اونا از دلخور باشن، حالا یه سری حرفای شاید بینتون پیش اومده باشه، ولی اونا مطمئن باش که دوستت دارن و منتظرت هستن، دوست دارن خوشحالی و موفقیتت رو ببینن. تو یه بار اومدی تو این دنیا، سعی کن لذت ببری، سعی کن چیزای خوب رو تجربه کنی و هر روزی که بیدار میشی یه مثلا روز جدید هست دیگه، یه شروع جدید نگاش کن. مثلا سعی کن که روزتو متفاوت‌تر شروع کنی. یعنی شاید یه 20 سال زندگی بدو داشته باشن، ولی پیشنهادت اینه که هر روز فکر کنی یه روز تازه و نو و جدیده و دنیا که به آخر نرسیده. برای من جواب بوده، معمولا بغلشون میکنم. درست. من داشتم یه چیز میخوندم، میگفتن هر انسان توی یک روز 15 تا بغل نیاز داره که از نظر محبت اولیه داشته باشه. اینم که گفتید یعنی اون محبت اولیه رو میکنید بهش که شاید همون اون کم بودش باشه، همون اصلا برای همینه دیگه آدما اگه به پوچی میرسن معمولا محبت برشون میگردونه، آرومتر میشه به نظرم اون لحظه، چون اون لحظه حرف زدن نیست. خیلی از قضیه ها تو زندگی هست، مسئله خیلی ها تو زندگی حرف زدن با کسی نیست. به نظرم این رفتاره بهتر میتونه کمک کنه به کسی که تو اون موقعیت تا حالا حرف زدن و انگیزشی حرف زدن و این مدلی. درسته دیگه.
کسی به فکرش نرسیده بود که صحبت من نمی‌کنم، بغل می‌کنم. حالا به نظرتون اصلا ارزش زندگی هر فرد برای ادامه دادن چیه؟ چه چیز توی زندگی ارزشمنده؟ من که اینجا هستم شاید چندین بار خواستم خودکشی کنم. مثال میگم، یا خودتون یا هر کسی که اینجا داره رد میشه. چی باعث میشه که ارزش زندگی چیه که ما ادامه بدیم با تمام سختی‌ها و مشکلاتی که هست؟ ببین تنها پوینتی که من خودم باش تشویق میکنم به زندگی اینه که من حتی اگه مثلا مولکولام تبدیل بشه به یه موجود زنده دیگه، ولی دیگه من از اون آدمی که الان هستم خاطره‌ای نخواهم داشت. پس همینی که دارم و فرصت زندگی بهم داده شده. پس همین فکر میکنید که تو این مقطع کوتاهی که از این جغرافیای کهکشان و تاریخ و زمین همه چیز 60 سال، 70 سال، 80 سال، 90 سال فرصت دارید، دوست دارید نهایت تا اونجا که میتونید ادامه بدید؟ دقیقاً. و سعیم میکنم آدم مفیدی باشم و هنوز نمیدونم مفید بودن یعنی چی، ولی خب دوست دارم مفید باشم. همین که تلاش میکنید و بهش فکر میکنید خوبه. مرسی. عالی، ممنون از شما، متشکرم. این امید داشتن، تاب آوردن ارزش زندگی به چیه که این همه تحمل؟ من مادر بیشتر از سختی‌هایی که تحمل میکنم جوونان به یه جایی برسن، سعادت بچه‌ها رو در، وگرنه اصلا ارزش نداره که این همه من سختی رو دارم تو این ورطه زمانی دارم تحمل میکنم. خوشی بچه‌ها انشالله ببینم که نه تنها بچه‌های خودم، شما هم جوون من هستی، جوونا به جایهای خوب برسن. درست. خودتون چی؟ یعنی فقط دیگران، بچه‌ها؟ خودم نمیگم سختی کشیدم، ولی الان جوونا رو که میبینم من تو بهترین ها بودم. ناشکری آدم نباید بکنه، نباید حتما من توی کاخ زندگی میکردم. هم که همسر خوبی دارم، بچه های خوبی دارم، شاید بهترین ها بوده. یعنی به نظر خودتون رو مثال زدید که حتی بهش فکرم نکردید و به نظرتون امیدتون به ادامه زندگی زیاده همین ورزش و مدیتیشن. نگاه کنید، حتی اگه امیدی هم به آینده نباشه، من خودم رو موظف میدونم که ادامه بدم و اینجوری نیستش که بگم خب حالا چون امیدی ندارم و اصلا هیچ انگیزه نیست پس باید تمومش بکنم. میدونید خب چرا موظف میمونید؟ خب ببینید یعنی یک به کسی جوابگو باشید؟ نه یه فرصتیه که به من دادن. خب من اتفاقا امروزم داشتم وسط یکی از پادکست های حسین اورا داشتم به این مسئله دقت میکردم. ببینید من یک بار زندگی میکنم، یک بار فرصت زندگی کردن رو به من دادن، من چرا بیام این فرصت رو از خودم بگیرم؟ گفتم حالا من الان خودم به شخص 35 سالمه، گفتم خب ببین من تا 35 سالگیشو دیدم، حالا خوب یا بد، جای بد داشته جای خوبم داشته، شاید از این به بعد چیزای خیلی هیجان انگیزترم باشه برای دیدن، حتی بهتر بشه. حتی بهتر. البته هیچ لزومی نداره که حتما باید بهتر باشه، ممکنه حوادث، اتفاقات، ممکنه حتی به سوی عزیزانمونم بشینیم، ولی یک مسیره و من به نظرم از اون فرصتی که بهم دادن باید استفاده بکنم و موظف بودنی که دارم میگم به خاطر باید کسی نیست، خودم دوست دارم همه چیزو ببینم تا موقعی که هستم. فکر میکنید این فرصتی که دارید شخص خودتون باید نهایت لذت و استفاده از این بله دقیقاً. چیزی که من تا الان یاد گرفتم اینه که واقعا باید در لحظه زندگی کرد. یعنی من همین نفسی که همین الان دارم میکشم من با همینم لذت میبرم و در لحظه دارم زندگی میکنم. برای همینه که میگم خب فردام یه فرصت دیگه است و حاضر نیستم از خودم سلبش کنم. و من بارها گفتم خدا به داد این جوونا الان برسه، ولی خب باید طاقت بیارن، باید مبارزه بکنن، هیچی هم طوری به دست نمیاد. شاید خداوند داره شما رو امتحان میکنه،
درسته شاید پدرت مادرت وضعش خوبه پول دارن اینا، ولی خودت از کسب و بازو خودت پول در بیار که برات ارزش داشته باشه. هم جوری بی گدار به آب نزنی. شاید همیشه بارون نمیباره، یه موقع خوش سالی هست باید بتونی به اون موقع بسازی. از اینکه پدرت درسته پول داره، خب یه بار بهت پول میده، 2 بار بهت پول میده، باباتم تو قیامت که زنده نیست که. خودت تلاش کن، برو سر کار، خودت بکشون بالا. حالا اگه تو درس تو هر چی که هست دوست داری درس بخون، البته خوبه درس بخون، خودت بکش بالا، باشه دکتر مهندس باشه، هر چی که دوست داری. دوست هم نداری میخوای بری تو بازار کار، برو تو بازار کار، ولی میگم به پول ارزش قائل باشو، به درآمدت ارزش قائل باشو. میدونی از کسب و بازو خودت پول در آوردی و هم دیگه بقیه‌شان دیگه خودت متوجه میشی. یعنی باید خودمون به نوعی سرگرم کنیم، سرگرم دیگه پول در آوردن. بهتر از خودکشیه. حالا من باشه میخوای خودت بکشی، برو بالا خودت بنده پای. آیا حل میشه همین کارا درست میشه؟ خب چرا ناامیدی؟ خب چرا ناامیدی؟ خانواده چه گناهی کردن؟ چرا تو الان پیش خدا مسئولی، میگی من میخوام خودم رو بکشم، چرا؟ تو پیش خدا اصلا الان تو مسئولی. خدا راه داده گوشته پیش پات، یه خود مغزت به کار بنداز، به نتیجه میرسی، به جای خوبا هم میرسی و برای همه همین انشالله که خوب باشه. من بارها باور کن به هر که میرسم میگم خدا به داد این جوانای الان برسه. ما دیگه روی خودمون رفتیم. بعد یا خوب گذشته. شاید ما اون زمانی که مثلا به سن شما بودیم موقعیت خیلی بدتری داشتیم. متوجه میشین؟ تو بعضی چیزا خیلی نه همه چیز ولی به یه کوچولو صبر و حوصله و ایمانی داشتیم. صبر خیلی خوبه آدم داشته باشه. یه خانومی بود 34 ساله، میگفت من موقعی که 24 سالم بود تصمیم گرفتم خودکشی کنم و فکر میکردم ته خط دنیا، ولی الان که 34 ساله همسر دارم، یه دختر کوچولو دارم، میفهمم که الان طعم خوش زندگی الان میچشم و لذتشو میبرم. شاید 24 سالگی اصلا به ذهنم هم نمیرسید، ولی الان بهترین موقعیت رو دارم. میگم که هر کسی تو هر ورطه‌ای از زمان، ما 40 سال ازدواج کردیم ولی به نظر من الان بهترین واسه جوونا. ولی الان دیگه یه موقعیتی هم شده که خب از نظر اقتصاد، وگرنه اگر اقتصاد خراب نبود برای جوونا خیلی خوب بود. خب دیگه کار تلاش باید پدر مادر باید حمایت کنه. نمیگم که پدر مادر اگر نمیتونست نباید آره، ولی حالا که دیگه اومده یه کوچولو هم پدر مادرم باید هول بده، کمک بکنه، ولی خدا نکنه که یه بچه‌ای بخواد از اون سوء استفاده کنه، بگه پدر من اینو داره مادر من اینو داره دنباله. ولی در کل باید همه با هم همکاری کنن تا جوون به انشالله به یه جای خوبی برسه و همچنین شما. خیلی ممنون. بعد به نظرتون یه سال اصلا ارزش زندگی به چیه؟ اینکه میگیم ادامه بده، شجاعت داشته باش، اصلا زندگی چه ارزشی داره برای زندگی کردن؟ به تک تک لحظه های کوتاهیه که آدم حالش خوبه، چون هیچ کس نمیدونه که فردا قراره زنده باشه یا نباشه. همین که آدم چند ساعت با دوستش یه جایی بشینه، جاش مهم نیست، اینکه چجوری هستین مهم نیست، اینکه حالتون خوب باشه، در مورد حرفایی که دارین میزنین بهتون اون چند ساعت خوش بگذره، زندگی کردن اینه بیشتر. از من که موی مشکی دارم، از شما که موی سفید دارید، بالاخره همه مشکل داریم. به نظرتون ارزش زندگی به چیه که این همه مشکل رو بتونیم تحمل کنیم؟ باید بالاخره زندگی که دیگه همه مسائل و مشکلات داره. هر زندگی که نگاه کنی، هر کسی که میگی کم و زیاد داره، ولی به هیچی نی بالاخره داره. یعنی من اگر مسائل و مشکلات خودم بهت بگم میگی وای کش، ولی باید دیگه همین حالا به نظرتون چه خوبی داره، چه ارزشی داره که ما پاش وایسیم خودمون خلاص کنیم تمام؟ نه پس همه خودشون خلاص کنن تمام؟
این که نشد. باید چرخه این روزگار بچرخه، با همه این مشکلات به همه این چیزا باید بچرخه، باید کم زیادش گره، بالاخره هست مشکلات که میبینی وقتی میریم بهش میبینیم با من مشکل او چقدر بیشتر از منه. من حالا این مشکلات رو داشتم ولی حالا او ببینم او چقدر مشکل داره، ببین او دیگه چی باید بگه. من خودم تو فهمیدم خودکشی کردن، یعنی بعد مثلا 3 روز بود خودکشی کردن هنوز تمام نشده بود، حالا پشیمون شده بعد خودکشی کرده بود. پشیمون شده چرا من پشیمون 33 سالش بود چرا همچین کاری کردن. بعد پشیمون شد، تو بیمارستان نمازی هم بود، حالا دید کاری هم بر دست کسی برخواسته نبود ولی پشیمون شد، ولی به چیز حل نمیشه. خیلی ممنون. خواهش متشکرم. خواهش. چی شما رو وادار کرده که ادامه بدید به زندگی؟ همین که میگید اصلا من تصمیم اقدام نکردم حتی یک قدم، چی بوده؟ اولین چیزی که به ذهنتون میرسه چیه؟ اولین چیز اهدافیه که دارم، دومین چیز خانواده است، اینکه من برم شاید اگه من خیلی هم حالم بد باشه شاید خودم راحت شم، اگر بشم البته. ولی خب خانواده چی؟ اونا تازه بدبختیاشون نه تنها کمتر نمیشه بلکه بیشتر هم میشه. همین موارد. یعنی فکر میکنید اول ابتدا خودتون اولویتید که یه هدفایی دارید بهش برسید؟ نه خودتون گفتید اول خودم یه اهدافی دارم باید بهش برسم، برای همین به ادامه زندگی فکر میکنم و سختی‌ها رو تحمل میکنم. رشته‌ای که دوست دارید بخونید، سر کار برید، همسری که دوست دارید. لذت بردن از لحظات زندگی، گرچه که تلخی‌های زیاده ولی خب فکر میکنم مورد یکش همین باشه. خود زندگی، چون زندگی به خودی خودش پویاه، خودش بدون ما داره زندگی میکنه خودش رو و به نظرم ما فقط داریم از طریق زندگی اون حسی که خود زندگی نسبت به کاری که داره خودش انجام میده رو حس میکنه. ما فقط جزئی از زندگی هستیم. بنابراین به نظر من خود زندگی ارزش اینو داره که زندگی بکنیم. من هم داشتم موقعی که هیچ دلیلی برای زندگی کردن نداشتم تا رسیدم به خود زندگی کردن. همین نفس کشیدنه، یعنی خود نفس کشیدنه ارزش اینو داره. حسی که یه دم و بازدم به آدم میده انقدر قشنگ هست که بخوای دوباره امتحانش بکنی. یعنی بعضی موقع به خودم میگم که خب یه روز دیگه دووم بیار، یه نفس دیگه دووم بیار. خب همین شده که تا حالا زنده موندم. تا حالا سوختیمون ساختیم. خیلی ها میگن دلیل پدر و مادر بچه است، برادر خواهره، ولی خود شما میگید ساده ترینش همین دم و بازدمه، همین زندگیه. خودمون زندگیمون ارزش اینو داره که ادامه بدیم. آره، چون شما تا وقتی که خودت دلیل محکمی برای ادامه دادن خودت نباشی، خب اون کسی که تصمیم به خودکشی میگیره قطعاً به این فکر نمیکنه که پدر و مادرش بعدش سوگوار میشن. یعنی اون دیگه پدر و مادرم براش مهم نیست، چون اون لحظه خودش برای خودش مهم نیست، میخواد اصلا از شر خودش خلاص بشه و اون مسئولیت فشاری که رو زندگیشه به نظرم یه شخص که به خودکشی میرسه فقط میخواد این مسئولیت رو بندازه رو دوش عزیزانش که بره که اونا سوگوار بشن، سری خودش راحت بشه. خودش راحت میشه ولی بقیه اطرافیانش که یه روزی براش خیلی مهم بودن خب اونا تو اون سوگه میمونن. اونا هستن که باید مسئولیت فشاری که اون شخص اون لحظه میکشیده رو بعد از اون آدم تحمل بکنن. به نظرم خود زندگی ارزش زندگی کردن رو داره. اول و دوم هم گفتید دیگران هم باید مهم باشه، پدر و مادر، اطرافیان بعد از ما چه حالی میشن، همش خودمون هم نیستیم. بس قطعا. خیلی ممنون. پس زندگی ارزششو داره خود زندگی که ادامه بده. حالا خود من هفته دیگه خودمو میکشم. یومینی نیستم. نه اوکی. مرسی. اوکی؟ ببر. مامان مثلا. حالا شما به ما بگید که اگر یکی اومد و گفت که میخوام خودکشی کنم، شما چه حرفی بهش میزنید؟ چه عکس العملی نشون میدید؟ چند هفته پیش با کتاب درباره معنی زندگی اثر ویل دورانت آشنا شدم و
خلاصش رو اول توی کانال پادکست رخ دیدم و اونجا بهش علاقه پیدا کردم، اومدم گرفتم و خوندم. البته من خودم از کتابخونه گرفتم، بعد از 2 هفته خوندم و بهشون تحویل دادم. یه کتاب فوق‌العاده خوبی هست درباره معنی زندگی. ابتدا کسی میاد پیش ویل دورانت و میگه که من میخوام خودکشی کنم، منو متقاعد کن که خودکشی نکنم، و بر اون اساس نامه میزنه به چند مشاهیر دنیا و ازشون میخواد که ارزش زندگی رو براش از منظر خودش شرح بدن. کتاب فوق‌العاده خوبیه و جملات قشنگی هم داخلش نوشته شده. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. این کتاب رو بگیرید و مطالعه کنید. البته میتونید خلاصش هم از کانال پادکستی رخ ببینید، توی کست باکس من دیدم. در ادامه یه جمله کوتاه از این کتاب براتون میخونم. حالا به نظرتون معنی زندگی چیه؟ زمانی بود که انتظار داشتم پیش از مردن کاری را به سرانجام برسانم. میخواستم ببینم این جهان به سبب گفته ها و کرده هایم به نحوی تغییر کرده است. من این امید و انتظار فردی را پاس می‌دارم، همانطور که اکنون این انتظار کیهانی را پاس می‌دارم که این سیاره چند میلیون سال دیگر باقی باشد. اما نه. چشم‌های من روزی به روی همان جهانی بسته خواهد شد که روزی باز شده بودند. اما در این بین حیات آفریننده جهانی مانند رودخانه‌ای به سوی غایتی نادیده و نامتصور در حرکت است و زندگی من که نه ذره‌ای بی مقدار بلکه قطره‌ای از این سیلاب عظیم است، انگیزه خود را به حرکت رو به پیش به سوی تقدیر عرفانی وانهاده است.